برای گفتگو بیشتر در این مورد هم همراه میشیم با علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی که از تورنتو با ما همراه شدن. آقای نامور، پیشتر هم رافائل گروسی گفته بود که ایران مواد کافی برای ساخت سلاح هسته‌ای در اختیار داره. آیا این اقدام جمهوری اسلامی در همین راستاست و میتونه تاثیر داشته باشه بر ادامه مذاکرات احیای برجام؟ بله، با سلام خدمت شما و بینندگان محترم. ببینید، حالا به هر حال الان سخنگوی روابط آژانس سخنگوی سازمان انرژی اتمی ایران منکر این قضیه شده و گفته این گزارش بر مبنای گزارش سهمی یکی از بازرسان منتشر شده و بعدا ما آوردیم نشونشون دادیم و اونا متوجه شدن اشتباه بوده. ولی صرف نظر از این، طبیعتاً در روابط ایران با آژانس بین‌المللی الان دچار سوء تفاهم جدیه. بخشش مربوط به همون پرونده بازی است که در مورد ذرات اورانیوم است که پیدا شده و هنوز ایران هنوز توضیحات کافی نداده. بخشش مربوط به خاموش کردن دوربین های آژانس هست، مربوط به برجام هست، چون ایران فقط الان MPT رو فالو میکنه و پیروی میکنه و پروتکل الحاقی و اون تعهداتی که تو برجام داده رو انجام نمیده و در نتیجه همه اینها یک مشکلات جدی بیان ایران و آژانس ایجاد کرده و مواردی مثل این که میتونست در حالت عادی خب با توضیح یا با همکاری حل بشه، اینها هم به عنوان یک موارد خلافی گزارش میشه و طبیعتاً همه اینها نشون دهنده این است که آیا ایران به هر حال میخواد بره به سمت توافق برجام، میخواد مسئله‌اش حل کنه با آژانس یا نه ممکنه مسئله‌اش این باشه که بتونه بره به سمت بازی با ریسک بالا و خودش آماده کنه برای یه تست بمب هسته‌ای که طبیعتاً واکنش‌های سخت و تندی از جانب اتحادیه اروپا، آمریکا و کشورهای منطقه خواهد داشت. خب آقای نامور، آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته که این نقض تعهدات برجامی از سوی جمهوری اسلامی هست. فکر می‌کنید واکنش کشورهای غربی از جمله آمریکا چقدر؟ ببینید، ایران یه پرونده داره که در مورد همین ذرات هست که ما آینده در موردش جلسه خواهند گذاشت. در این مورد هم اگر این گزارش که ایران میگه اشتباه بوده، چون گزارش رویترز داده، گزارش نهایی رو ما نمیدونیم آژانس چی خواهد داد. اگه آژانس نه بر موضع خودش بمونه، طبیعتاً دو تا گزارش خلاف ایران هست بر مبنای MPT و خب طبیعتاً یا تصمیم میگیرن به شورای امنیت میره یا همونجا متوقف میشه. ولی اصل کار اینه که ایران، اروپایی‌ها اگر به این نتیجه برسن که به هیچ عنوان نمیتونن با ایران به توافق برسن، طبیعتاً مکانیزم ماشه رو به فعال خواهند کرد و طبیعتاً اون موقع هم حق غنی‌سازی ایران از بین خواهد رفت، هم تحریم‌های سازمان ملل برخواهد گشت و یه فضای جدید در روابط ایجاد میشه. خیلی این موضوع دو وقت اهمیت پیدا نمی‌کنه، چون اصل قضیه اون مکانیزم مشخص است که فعال خواهد شد. و از طرف دیگه ایران هم الان در یک بحران جدی است که تصمیم گیری نهایی کنه. یکی این که یا باید وارد مذاکرات مستقیم بشه و اون درفت آخر آقای جوزف بورل رو که آمریکا و اروپا نهایی کردن بپذیره که دیگه مکانیزماش مشخصه، یک دوره 5 ماه هست با 4 فاز، یا اینی که نه بره به سمت اینی که کار خودش انجام بده. و طبیعتاً میشه انتظار داشت در مارچ اپریل هم مکانیزم ماشه به جریان بیفته و هم ممکنه اقدامات تندی از سوی آمریکا، اسرائیل، حالا از سطح خرابکاری سایبری، حمله های پهبادی گرفته تا حملات گسترده میتونیم منتظر باشیم که انجام بگیره. در این حال اروپا و آمریکا هم مشکلاتی دارن، اونا هم نمیخوان وارد یک درگیری نظامی بشن به خاطر مسائل اوکراین، شرایط بین‌المللی، بحث انرژی، افزایش نرخ تورم در آمریکا و اروپا. بنابراین دو طرف یه امکانی دارن برای مصالحه. باید ببینیم که در تصمیم نهایی چه اتفاق خواهد افتاد. بسیار متشکرم از شما علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی.